در زیارت عاشورا یک سری افراد لعن میشن. اینا کیان؟ اینا بنیانگذاران ظلمن. ولعن الله امتا اسست اساس الظلم والجور علیکم اهل البلد. اینا کیان؟ عموم مفسرین و علما تفاسیر آیات عمر وقتی بررسی میکنین میگن یهود. میگه بنیانگذار ظلم بر اهل بیت یهودیان. کجاست پس کو؟ همین دیگه. عین اینکه به شما بگن آقا داعش داره مسلمان‌ها رو می‌کشه، یه آدمی که زرنگ‌تر باشه میگه کی داعش رو به وجود آورد؟ کی از داعش داره حمایت میکنه؟ اون چاقوهایی که داعش سر می‌بریدن میدین کجاست؟ چرا تو قنیطره اینا چسبیدن به مرز اسرائیل، یه گلوله سمت اسرائیل شلیک نمی‌کنن؟ چرا فیلمش اومده بیرون که نتانیاهو رفته تو بیمارستان داره از اینا یادت میکنه؟ آدمی که زرنگ تو دشمن شناسی، تو لعن، تو براءت، اون اصلیه رو می‌بینه. زیارت اشرا میگه اسست اساست. اصلا این اعراب جاهلی تو قد و قواره در افتادن با اهل بیت نبودن. خدا اینا بهشون خط دادن. ما داریم در مورد یکی از کسایی که حالا حق امیرالمومنین هم گرفت، پیامبر از دستش عصبانی بود. بس که این آدم میرفت تو مدرسه المسکه در شمال مدینه بین یهودی ها میشست و میگفت از پیشگویی ها برام بگید. روزی هم که آقا رسول الله به شهادت رسید و من براتون عرض کردم که سخنرانی بود چه کسایی به شهادت رسوندن، اون روز جنازه رو یکیشون نگه داشت که اون یکی که شمال مدینه تو جلسه با یهودیا بود برسه. رفته بودن آخرین نسخه های برخوردی رو بگیرن. به محض اینکه به قدرت رسیدن این یهودیا شدن وزراشون. هیچ کس حق نداشت حدیث نقل بکنه، اما آقای کعب الاحبار یهودیه به ظاهر مسلمان شده، خاخام یمنی، اجازه داشت حدیث نقل کنه. اسست اساس الظلم بالجور، بفهم چی رو داری لعن می‌کنی. آقا ما روایت داریم، میگه دوبار فتنه بنی اسرائیل به قتل علی و قتل الحسین. میگه ده هم در شهادت امیرالمومنین هم در شهادت امام حسین رو نقش داشتن. و کو چه نمیبینی؟ چون بس سرجون رو ببینی. چون بعد اون افرادی که ویژه مأمور بودن تو روز عاشورا اونجا بودن، دستور میدادن آقا پیکر پیکر در بذارید اونجا، باید اسفروش بتازن، دستور ما اینه. اینا رو باید ببینی. بند معتقدم یهود شمال مدینه یک ضلع چهارمی در مکه داشتن، ما بنی امیه بود. علاوه بر نسب کاملا صریح یهودی اینها، یک سری آداب یهودی را اینا در بین خودشون حفظ کرده بودن. این خیلی عجیب بود. با اینکه مسلمان شده بودن همون کارا هنوز دین جهودا رو انجام میدادن. میرفتن قمار میکردن روز عاشورا، لهو و لعب، عشق و حال و کیف و کیفشون کوک بود عمدن ها. بعد نکته جالب اینه که روزه میگرفتن روز عاشورا. برای یه آدم که دنبال این اشغالش روزه گرفتن خورده چیه؟ عجیب نیست؟ این کده، این فکته برای کسی که اهل فنه. حالا ما که خورده تو حوزه یهود مطالعه میکنیم، میگن یوم کیپور یکی از روزهای مقدس یهودیانه که توش روزه میگیرن. اسم دیگهش فکر میکنید چیه؟ یوم آشورا. یوم آشورا روز دهم. کاملا بر مبنای یک نگاه یهودی روز عاشورا. با آمدن اسلام قطع میشه. اما نکته عجیب اینه، چرا بنی امیه بعد از آمدن اسلام سال 61 هجری رد شده، او چقدر گذشته از اسلام، باز هم اون روز رو روزه میگیرن؟ الا این که بگید اینا به اون دین قبلی شده. در مورد یزید یه خورده میخوام یه بحثایی مطرح کنم، ولی شاید کمتر جای شنیده باشید. یزید سال 25 یا 26 هجری به دنیا میاد، لعنت الله علیه. مادرش کسی نمیدونه کیه، دقت نکردن، هم یا یزید بن معاویه یا مادرش میسونه. اصلا عرب نبود. میسونه مادرش یهودی بود، پدرش مسیحی. خود میسونه میگفت من بین دین پدرم و دین مادرم، دین مادرم رو دوست دارم. یعنی چی؟ یهودی. زمانی که معاویه با این ازدواج کرد، یزید و حامله بود طلاقش داد. این رفت پیش برادراش و یک تربیت کاملا اهل کتابی بزرگ شد. هیچ ارادتی به پیغمبر نداشت. مشاور همین یزید ملعون فردیست به اسم سرجان. این فرد کسیست که مستقیم با ابن زیاد ارتباط داره و به یزید مشاوره میده چیکار کن چیکار نکن. جالب، معاویه به یزید مشاوره داد با هر کی میخوای بجنگی بجنگ، با کی نجنگ. یکی دیگه بهش مشاوره داد بجنگ. اون چرا داری همچه مشاوره ای میده؟ یهود طبق پیشگویی‌هاش اهل بیت رو داشت، امام حسین رو به نام داشت. من قبلا تو سخنگو مثلا در کتاب نبوئیت حیلت
نبوت الولد عربیش میشه که 70 سال قبل از به دنیا آمدن پیامبر نوشته شده، رسما داره که سری از پشت سر بریده خواهد، من کتاب دارم خودم به چش دارم، سری از پشت سر بریده خواهد شد در کنار رود فرات، ناموس بهترین خلق خدا را ببینی که از میان خیمه های رنگارنگ بیرون میکشند و در مقابل چشم حرامزادگان قرار میدن، استخوان های سینه ای که در زیر سم اسبان شکسته خواهد شد. و همیشه برای من این سوال بود که ابو عبدالله اگر در گودال به شهادت رسیده، گودال یعنی گودی، چه اصراری بوده که پیکر مطهر برداشته بشه بیاری توی زمین صاف بگذاری و حتما نعلهای تازه بزنی که یک برنامه‌ریزی از قبل ریخته شده رو حتما اجرا کنی؟ چرا؟ چون در آن کتاب آمده. به محض اینکه ابو عبدالله به شهادت میرسه، این سرجان استعفا میده از مشاور یزید، به بیت المقدس میره، یک کتاب مینویسه که در اون کتاب اثبات کنه پیامبر ما جن زده است. خود یزید یک بیت شعر داره، میدونین شاعر بود دیگه، یه شعر داره میگه و ان حرمت یوما علی دین احمد، داشت عرق میخورد، گفتن خب این تو بابا تو مثلا مسلمونی، گفت اگر این حرام شده یه روزی بر دین احمد، فخذها علی دین المسیح ابن مریم، عیبی نداره من مسیحی هم عرق رو میخورم. یه واضح تر بگه بابا چی بگه دیگه. خب خود شمر رو هم بهتون عرض بکنم، خود شمر یه نکته جالبی در موردش وجود داره، اینکه شمر اسمش عبریه، شمر معادل عربیش میشه سمیر، به زبان عبری شمر یعنی داستانگو، قصه گو. چرا مادر این اسم عبری رو این گذاشته؟ نکته مهم اینجاست که عرب نسب مادری براش مهم نیست، نسب عربی رو حفظ میکرد، و یهودیان نسب از چه طریق منتقل میشه؟ مادر. برای همین میدید یک زن یهودی با یک مسلمان ازدواج میکرد، اما اون بچه تحت تربیت یهودی بزرگ میشد. پس اینجا من میفهمم اون فرمایش امام صادق که فرمود این دوبار فتنه بنی اسرائیل به قتل علی و قتل الحسین. پس تو قتل موز، قتل امیرالمومنین کجاست؟ اونجا که از اون فست و رب الکعبه، به خدای کعبه رستگار شدم. جمله بعدیشو نمیگن برای من شما. جمله بعدیش اینه: پسر زن یهودی را بگیرید. ابن ملجم حضرت میفهم. گرفتید چی شد؟ این مادر نسب در یهود از مادر منتقل میشه. گفت پسر زن، نگاه نکنید باباش عربه. به مادرش کیه؟ فلزا بنده جز افرادی هستم، برخی از عزیزان دیگر همینطور است، مثلا دکتر قنبری هم همینطوره، که ما به هیچ وجه شهادت امیرالمومنین رو یک عهد و پیمان کنار خونه کعبه نمیدونیم، یک ترور از پیش تعیین شده میدونیم، و کل بازی بود این که سه نفر رو میریم میزنیم. امراض علم غیب داشت اون روز، قاضیش قاضی القضات شهر رو فرستاد نماز اون کشته شد، و در مورد معاویه هم یه خبر اومد بیرون، گفتن یه خنجر خورده به رون پاش. کسی اونجا بود دید؟ گرفتی شد چی شد؟ که اون خبرها این ور رو بپوشونه، یه کار عملیات روانی بسیار دقیق امیرالمومنین رو برمی زد. 1000 دینار فقط داده بود تیزش کرده بودن، 1000 دینار هم داده بود زهرا گیرش کرده.